رفقا سلام. اگه میخوای ماشین نرمتر کار کنه، مصرف سوختت بهینه بشه، کارایی موتورت بالاتر بره، استارتت مثل ساعت کار کنه و به محض که استارت بزنی خودرو روشن بشه، شتاب خودرو تقویت بشه، این ویدیو رو از دست نده. توی این ویدیو 0 تا 101 سرویس سوخت و جرقه و تنظیم موتور یک خودرو رو که تیبا هستش رو با هم می‌بینیم. از دریچه گاز گرفته تا سوزن‌های انجکتور و سنسورهای سیستم سوخت‌رسانی و همچنین شمع و وایر توی این ویدیو بررسی و تنظیم شدن. این ویدیو برای همه خودروها مناسب هستش. اول هواکش باز میشه، هواکش تیبا، ساینا، کویک، همین هستش که برای رسیدن سوزن‌ها با رنگ و باز. دریچه گاز تیبا، ساینا، کویک، کلا دو مدل تیبا وجود داره، یورو 2 یورو 4 و بهترین راه تشخیص یورو 2 بودن یا یورو 4 بودن موضوع تیبای شما از روی شمع ها هستش. بهترین راه تشخیص که شما بتونید تشخیص بدید. اگه شمع یورو 2 خود که مشخصه، شمع یورو 4 هم خود که شمع یورو 4 هم میدونید که مقدار لاغرتر و رزین میشه. خب حالا اشتغال با خدمتتون سوکیت سنسور دریچه گاز، سوکیت استوپر، سیم دریچه گاز هم باز میکنیم. استفاده از حمام آزادسازی برای شستشوی لیمنی سنسور است. ببین این دریچه گاز این خودو که به شدت دچار کثیفی هستش. اگر این اورنگی باش بالا اومد دوباره به جاش بذارید که یادتونه. نمیذاریم اینجا که بعد بریم برای بحث شستشو. اورنگی ببینید خودش یک نشانی اینجا داره که باید بره در جای خودش. سراغ باز کردن سوزن‌های خودروهای عرض کردم مثل مدلی که گفتم پشت در واقع سرسیلن بالای منیفولد سر دو تا پیچ میخوره اینجا که باز میشه. قبلش دقت کنید اینجا شیلنگ بنزین در بیارید، البته حواستون باشه موتور داغ نباشه. حالا ما بودش این موتور سرد شد. حاله اشاره میدیم جلوگیری از نشتیه بیش از حد اون. اینا میذارم این مربوط دو سر فیلتر بنزین هستش که باز میکنیم. خب میذارمش اینجا که نشت پیدا نکنه. اگه کنیستر هم تو دست و پاتون هست میتونید درش بیارید حالا موقت. این کنیستر تیبا هست، کنیستر تیبا که اصلا. خب سوکت های اونا خاری هستن، فشاری هستن. اینا فشار میدیم و بازش میکنیم. این همه از سوکت های ریل سوخت سوزن های انجکت. این دو تا پیچ که ریل سوخت رو متصل کرد منیفولد رو باز میکنیم. وقتی دریچه گاز بازه نگاه کنید اینجا، وقتی دریچه گاز بازه دقت کنید که این پیچی که باز میکنید نره داخل منیفولد هوا. خب این دیگه اتصالاتش باز شده و راحت میتونیم اینو به راحتی بکشیم. البته این سوزنات حالا باز نشده و
این مقدار شاید باز کردنش سخت بشه. این هم از سوزن‌های خب بیاید اینجا خب من اینجا بنزینش رو خالی میکنم که سوزن‌ها رو دونه دونه در بیارم. با یه پیچ‌گوشی ولی میتونیم بذاریم مثلا دو تا انگشت مواظب باشید کار در نره مثل الان. میگن رفت حواستون باشه کجا میره. کار رو در میاریم و سوزن‌ها رو باز این سوزن‌های انژکتور این خودرویی که باز کردیم هم محیط بیرونی و نازل‌های پاشش اونها دچار دوده زده کربن زدگی داره که باز رو آلتراسونیک قبل از شستشوی روی دستگاه اینا شسته بشه. هم سوکتش رو نگاه کنید ببینید سوکتش چجوریه. ببینید من آره داخل سوکت رو نگاه کنید به شدت سولفاته و زنگ زده. نگاه این رو بگیر اینجا رو بگیر پس درون اون هم با اسپری WD-40 WD-40 من باید تمیز کنم چرا که این سولفات زده ها و این کثیفی ها از بین بره. البته راجع به اسپری WD-40 هم ویدیویی گذاشتم که لینکشو بالا میذارم حتما اون هم دیدید. خب بریم روی دستگاه آلتراسونیک. برای شستشوی آلتراسونیک سوزن‌ها رو وصل می‌کنید به کنکتورهای مخصوص این سوکت‌های دستگاه. قبل از اینکه بره روی در واقع در خود دستگاه شستشوی انژکتور تو حمام آلتراسونیک اونا رو شستشوی. نکته که لازم خدمتتون عرض کنم اینه که درون این مایع این حمام آلتراسونیک اگه تینه ریخته اشکال نداره، اما برای شستشوی انژکتور با دستگاه باید مایع مخصوص به خودش استفاده کنید و اصلا از تینر استفاده نکنید. تینر باعث گشاد شدن سوراخ‌های انژکتور میشه. این که محیط بیرونی و داخل انژکتور رو شستشو نمیده. خب این برای شستشوی آلتراسونیک انتخاب می‌کنیم. شستشوی آلتراسونیک 300 ثانیه زمان اینجا هم می‌ذاریم 300 ثانیه همزمان دو تاشو روشن. خب برای شستشوی دریچه گاز تیبا که البته ساینا و کویک هم همینجوری هستش، اولا این در واقع واشر هواکش در میاریم با تی20 دو تا پیچ هستش اینجا باز میکنیم که سنسور استاپر در بیاد. سنسور دریچه گاز رو نیاز نیست باز کنید چون محیط کثیف اونجا نیست، اما اگر دیدید خیلی اوضاع به قول معروف کثیف شده و دریچه گاز زیادی کثیف اونم میتونید باز کنید، اما موقع بستن باید دقت کنید. البته من همچین ویدیویی برای خودروی پراید گذاشتم که نحوه بستن سنسور دریچه گاز اینا هم توضیح دادم، اونا حتما ببینید که تکمیل بشه کارتون. خب استاپر رو باز میکنم همونطوری که میبینید استاپر خیلی کثیفه، میذارمش اینجا فعلا. با اسپری انژکتور شو شما این کار با بنزین هم میتونید کنید ولی خب تو محیط بسته هیچ وقت کار نکنید. با پیچه کنیم مسواک کامل این جرم‌ها و کربن‌ها رو نشونه که از بین بره. بیتی با واقعا یاد
بعد از اینکه دهیچه گاز رو کامل شستشو دادیم، اول که بریم سراغ استوپر. یه نکته که لازمه برای شستشوی استوپر بگم خدمتتون که استوپر همیشه اینجوری بگیرید، چرا که این اسپری انجکتور وقتی به داخل بوبین باعث خشک شدن بوبین میشه و همین عاملیه که این خودرو استوپر زودتر از موعد خراب میشه. باد میگیری که خشک بشه، هم دهیچه گاز هم. خب بریم دهیچه گاز هم ببندیم. و خب یه نکته راجع به استوپر این خودروهای شرکت سایفا بگم اینه که آمار خرابی قطع خیلی بالاست. بعضا چندین بار تعویض میکنن و نهایتا تبدیل میکنن به استوپر مکانیکی. البته راجع به استوپر ویدیویی گذاشتم، لینکشو بالا میذارم. بهترین برنده ها اینکه حتی نحوه کارش و اینا رو بدونید بهتر میتونید ازش نگهدارید. استوپر هم میبندیم. تو بعضی از خودروهای تیبا و ساینا و کویک میبینید که اینجوری گذاشته شده استوپر، یعنی سوکت رو به بالا، هیچ فرقی نداره به دلیل نوع سیم کشی و نحوه قرار گرفتن سیم کشی. حالا بالا و پایینه، چون سوکت سیم کشی اونجوری راحت تر جا میره، اگر نه هیچ فرقی نحوه بستن بالا پایینش نداره. بریم سراغ سوزن ها. خب بعد از اینکه سوزن های انجکتور در حمام آلتراسونیک به صورت کامل شسته شدن، اونا رو در میاریم. بریم برای دستگاه انجکتور. دستگاه انجکتور شو چندین در واقع مرحله برای شستشو و تست سوزن ها داره. چون فشار پمپ انجکتور شو به گونه‌ایه که ممکنه سوزن ها در بیاد، ما یک همچین مکانیزم طراحی کردیم که زیر این قرار بگیره و نذاره فشار پمپ دستگاه سوزن رو آزاد کنه از ریل شستشو. دستگاه انجکتور شامل برنامه‌های مختلف داره. ببینید شما در دور موتور 750 نحوه پاشیش میتونید تست کنید، دور موتور 1500، دور موتور 3000. انتخاب دستی دور موتور، اگر خودروی مراجعه کرد که دور موتورمون مثلا در دور موتور 4000 خودرو دچار ریل زدن شد، شما اگر به سوزن ها شک دارید میتونید با انتخاب دور موتور 4000 تست کنید. تست مشی انجکتور هستش که وقتی اینو بزنید، ما حالا اینو تست میکنم. خب مدت 30 ثانیه فشار پمپ بدون اتصال بوبین سوزن ها، بدون که برق به سوزن ها وارد بشه، این فشار روی اونا اعمال میشه. ببینه آیا سوزن انجکتور نشتی داره یا نه. این فشار رو حفظ میکنه تا 30 ثانیه. همونطور که میبینید این سوزن ها نشتی نداره. خب تست نشتی انجام دادیم. گزینه بعد شستشو آلتراسونیکه که ما انجامش دادیم. شستشوی بر روی خودرویی که من توصیه نمی‌کنم، واقعیت این که سوزن ها رو اگه در بیایید و بررسی کنید خیلی بهتره، ببینید چجوری هستش، سوکت اونها، کثیف بودن محیط بیرونی سوزن و غیره. تست معکوس انجکتورها هم
زیاد استفاده آنچنانی نداره مگه یک سوزن رو بخوایم تعمیر کنیم که اونم داستانش متفاوت. اما چیزی که ما استفاده می‌کنیم تست اتوماتیک انجکتور است. اینا استفاده می‌کنیم و حالا قبل از اینکه من بزنمش توضیح بدم و همه دور موتورها رو تست می‌کنم، ما بررسی می‌کنیم میزان پاشش رو. قسمت‌های دیگه هم که داره این دستگاه تست عمومی انجکتور است که من اینو میزنم، مقدار مقاومت انجکتور رو اندازه‌گیری می‌کنه و اینجا نمایش میده. رنج استاندارد داره 12 تا 12 و نیم، در واقع رنج مقاومت انجکتور در این حدود در این نوع سوزن ها هستش. تست استوپر و سنسور اکسیژن هم که داره که حالا ما فعلا با اون کار نمی‌کنیم. اما تست اتوماتیک انجکتور رو میزنیم و مدت 400 ثانیه در دور موتورهای مختلف به صورت دوباره این کار صورت میگیره، شستشو و در واقع اینجکشن تایمش بررسی میشه. همینجوری که این شستشو میشه میایم و طبق این درجه هایی که اینجا مندرج شده بررسی میکنیم ببینید سوزن ها یک نواخت شدن یا نه. یکی از ایراداتی که این خود رو مراجعه کرد به خاطرش این بود اینجکشن تایمش یک نواخت نبود، یعنی پاشش از سوزن ها به صورت یک نواخت صورت نمیگیره. حالا ما با آلتراسونیک شستشو دادیم، اینجا هم شستشو میشه ببینیم یک نواخت میشن یا نه. خب دوستان عزیز نگاه کنید، باید دقت کنید ببینید پاشش اون چجوریه. اگه دقت کنید این خودرو اون مشکل عدم یک نواختی پاششش برطرف شد و به صورت یک نواخت داره پاشش صورت میگیره. یک لحظه اینجا رو بگید، خروجی نازل رو اگه دقت کنید به صورت مخروطی باید پاشش صورت میگیره که این سوزن‌ها به صورت مخروطی و درست این پاشش رو دارن انجام میدن. سوزن‌ها شسته شده و آماده نصب روی ریل سوپ خودرو هستش. این باز می‌کنیم و ریل سوپ هم آزاد کنیم. یک نکته ای که بعضی از دوستان رعایت نمی‌کنن و خیلی مهم هستش که دقت کنید، سوزن‌های انژکتور بعد از شستشو یا به محض اینکه شستشو میشن باید اورنگی انژکتورها تعویض بشه. خب این اورنگی که اینجا می‌بینید بعد از هر بار شستشو باید تعویض بشه بلا استثنا. خب اورنگیشون به همین سادگی تعویض میشه. سوزن‌های انژکتور تو هر خودرویی که در میارید سعی کنید ریل سوخت رو بشورید. هر خودرویی که میشه، حالا من برای خودروی تیبا هم در آوردم باید ریل سوخت شسته بشه، چون درون ریل سوخت جرم وجود داره و کثیفی وجود داره. بعد از شستشو هم حتما درون ریل رو باید بشه. روی ریل سوخت نصب می‌کنید. حواستون باشه که سوکت رو برعکس نبندید. تو هر خودروی فرق داره. آدم باید دقت کنید موقع باز کردن رو بسته میشه. خارش رو جا میذارید. خار رو تست کنید که سر جای خودش باشه. خب نکته‌ای که میمونه و به عنوان مرحله آخر من میخوام انجام بدم، همونطور که گفتم این سوکت ها دچار سولفاته شدن بوده، دچار سولفاته و کثیفی بوده. با اسپری WD-40 داخل سوکت ها را مقداری اسپری میکنیم، بریم این دریچه گاز نصب کنیم و بیایم ادامه. خب دریچه گاز رو سر جاش قرار میدیم. مورد رو
سیم دریچه گاز رو نگاه کنید، یه خار اینجا داره، یه در واقع سوراخی داره، ردش میکنید، سیم رو جا میذارید، رهاش میکنید تا در جای خودش. اینجا هم که این شیار باید بره سر جاش قرار بگیره. سوزن‌های انژکتور بعد از اسپری کردن در واقع WD-40 باید خشک کنیم و بذاریم سر جاش. همچنین سوکت هایی که روی سوزن ها قرار میگیرن همین کار باید صورت بگیره، چون همین سولفات ها روی سوکت ها هم وجود داره. همینطور سوکت های دست سیم رو یه سراغ نصف سوزن ها رو بسید. سایز شرابی به یک نواح اشاره بدیم که سوزن ها جا میگیشه. خب این دوتا پیچه اونم میزنیم. خب یه نکته ریز اینجا هست زمان گذاشتن سوکت ها. این خودرو چون هواکش اون تا این محدوده در واقع حجم داره، سوزن های انژکتور رو به این سمت باید بذارید و بعد سوکت ها رو سر جاش قرار بدید. چرا که اگر در این حالت باشه این هواکش به این سوکت فشار میاره و ممکنه در مرور زمان این سوکت خراب بشه. خب در پایان هم شیلنگ بنزین رو سر جاش قرار میدیم و میذاریم. اما مرحله دیگه از سرویس سوخت این خودرو شستشوی سنسور مپ هستش. خب ببین این سنسور مپ این خودرو هستش با بوکس 8 ما اینو میتونیم باز کنیم. خب ببین جاش هم اگه من بیام بالا ببینید اینجا ریل سوخت و هواکش. خب اونم باز میکنم و یه شستشو میدیم. اینجا ببینید اینجا شستشو میدم حالا باشه. خب این هیچش که بوکس 7 میخورد و بوکس 8 نبود، حالا بعضا اکثرا بوکس 8 میخوره، آچار 8 میخوره. خب این هم از سنسور مپ. ببینید مقدار دوده و کثیفی به قدری هستش که این اندازه‌گیری فشار و دمای هوا رو که وظیفه اون هست انجام بده به درستی انجام نمیده و پارامتر درستی بیسی ارسال نمیشه. این هم شستشو میده. مقدار بنزین به نوک سنسور میزنیم، حالا یا اسپری با یه فرچه یا مسواک تمیزش کنیم، دوباره بنزین رو وارد میکنیم و در نهایت با باد خشک. و بعد هم سر جاش نصب میکنیم. دقت کنید موقع نصب این اورنگی سالم باشه و دچار خوردگی زدگی نشه. همین اگه خراب باشه هوا میکشه، خودرو گاز میخوره یا بعداً رو به خاموشی میره. چون مقدار هوایی که وارد میشه بیشتر هست. خب مرحله بعدی بررسی شم و وایر خودرو هستش. در خودروهایی که وایرها در نزدیکی منیفول دود قرار دارند و یا خودروهایی که موتور گرم دارن سعی کنید بذارید موتور سرد شه بعد وایر در بیارید، چون این وایر ممکنه پخته بشه روی شم و ناقص در بیاد. از طرفی در خودروهای TU5 و EF7 هم به دلیل حرارت بالای موتور شم ها دچار در واقع پختگی میشه و وقتی شما وایرها دچار پختگی میشه و وقتی وایر رو همراه با کوئل میکشید بیرون میبینید که نصفه اومده، نصفش روی شم موند و شما رو به دردسر میندازه. خب اولین بیا اینجا رو بگیر. اولین ایراد اینجاست، روکش این وایر دچار خوردگی شده و همین باعث میشه مقاومتش بره بالا یا عدم ارسال جریانش. وایرها رو یک دور اینجوری میچرخونید برعکس و
حسینی و در من راجع به شمع و وایر به صورت مفصل توی یک ویدیو توضیحات کامل دادم و لینکش رو بالا میذارم، حتما ببینید. ولی این شمع رو نگاه کنید، خیلی جالب. این شمع نه تنها تموم شده بلکه به شدت دچار در واقع فرار کمپرس شده از بین سرامیک و یعنی چینی شمع و رزوه اون. ببینید یه مقداری از اون پدیده استیم کرونا هستش، اون قابل قبول، ولی وقتی به این حد میرسید یعنی کمپرس از اطراف پلاتین و داخل رزوه به بیرون زده. این شمع حتما باید تعویض بشه. ببینید حالا شمع یکیش نگاه کنید. این آثاری که میبینید تماما آثار برق‌دوزی وایر هستش. وایرها کامل باید عوض شه به همراه شمع. این هم همینطور. ببینید این قسمت ها برق‌دوزی نگاه کنید. این هم یه مونه. خب پس این خود شمع وایر با تعویض شه. اما برای که شما اطلاع داشته باشید من به عنوان مثال یکی از وایرها رو مقاومت چند اندازه گیری میکنم که اگر هم برق‌دوزی نداشت ممکنه خرابی وایر به دلیل مقاومت بالای اون باشه. با استفاده از دستگاه مولتیمتر روی قسمت مقاومت میذاریم 20 کیلو اوم. راجع به دستگاه مولتیمتر هم من ویدیویی گذاشتم، راهنمای استفاده از اون، که اونم توصیه میکنم ببینید. خب روی مقاومت میذاریم، روی 20 کیلو اوم میذاریم، چون مقاومت همه وایرها، اکثر وایرهای بلند، اونایی که بوت نیستن، بوت با وایر متفاوت، باید زیر 5 کیلو اوم باشه. یک سر پراب رو به این قسمت، سر دیگه هم اینجا ببینید یا بگید 1.1.5 کیلو اوم. خب از نظر مقاومتی این وایر سالمه، اما دلیل تعویضش برق‌دوزی اون به دلیل گشاد کردن انتهای وایر. برای بقیه وایرها هم همین کار رو انجام میدیم، باید زیر 5 کیلو اوم باشه. خب حالا برای تعویض شمع‌ها و وایر، همونجوری که دیدیم شمع و وایر خود با تعویض. اولا فیلر استاندارد دهانی شمع رو باید بگیرید. 9 این فیلر باید استاندارد باشه. با چهار فیلرگیری بررسی میکنیم. 9 خب بعد از اینکه از فیلر خاطر جمع شدیم شمع ها رو این خود رو میبندیم. شدت این نباید شده ببندید شمع رو و نمیشه از هست کشون همون فشار. وایرها هم که به ترتیب به سر جای خوش بردن. یک کویل مربوط به 1.4، یکی هم 2.3. اولا که روشون زدیم ببینید 2.3 1.4. در بعضی اوقات وقتی ECU ایموبیلایزر رو دچار مشکل میشه خودرو بیکد میشه و این کویل ها جابجایی 1.4 زده ولی 2.3 رو باید بندیم داره. اون در موارد خاص هستش. یه نکته که خواستم خدمتتون عرض کنم، بعضا دیدم در روی خودروی تیبا، ساینا و کویک وایر شمع پراید میبینن، پراید یورو 4 میبندن. هرچند که ممکن در کارکرد مشکلی نداشته باشه، ولی چون فاصله کویل ها تا در واقع شمع ها در این خودروها کویک، ساینا و تیبا بیشتر از پراید یورو 4، وایر پرایدی وقتی میبندید ممکنه باعث اولا
کش اومدن وایر، دوم اتصال وایر به اگزوز و در واقع قسمت داغ موتورش. این فاصله ببینید چجوری حفظ میشه خودو. دلیلش همین وایر شرم استاندارد خودش. از وایر 4 3 وایر شماره 2 و وایر 1. خب دوستان، ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید. سرویس سوخت و تنظیم موتور خودرو رو باید به صورت دوره‌ای حتما انجام بدید. هر 40 تا 50,000 کیلومتر تمام این مواردی که خدمتتون عرض کردم رو بررسی باید بشه و سرویس اون انجام بشه. در پایان هم ازتون خواهش میکنم این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید. هر سوالی در این زمینه دارید راجع به هر خودرویی هستش کامنت کنید، من و بقیه همکاران حتما جواب شما رو میدیم. موفق و مؤید و پیروز باشید.